دختر کوچولوی خوشگلم، آخه چرا انقدر تو با نمکی؟ دیگه چشای خوشگلتو اشکی نبینم. توی خونه تنها بودی که اینقدر گریه میکردی؟ آره قربونت برم. الان برات شیر میاره که بخوری. الان خوابیده، وقتی بیدار شد بهش شیرشو میدم. بذار واسه چایی درست کنم. الان نمیتونی شیر بخوری، وقتی بیدار شدی شیر بخور. جایی میری؟ وقتی گردن بندت پیشت بود چرا با خدمتکار دعوا کردی؟ از کجا فهمیدی این همون گردن بنده؟ چون گردنته پس مال توه. مثل اونه، اما اون نیست، این جدیده. نیکان برام خریدتش. اصلا به من چه که همونه یا نه؟ چرا از من میپرسی؟ ولش کن، اگه میری بیرون میشه خواهش کنم یه لطفی در حقم بکنی؟ چی شد که فکر کردیم من بهت لطف میکنم؟ میدونم، اما اگه تو لطفی نیاز داشتی میتونی از من بخوای. من همینجا کنارتم. داره دروغ میگه. این همون گردن بندیه که تولد جانان بهش دادم. ولی چطور پیش اینه؟ آره، وقتی برادر جانان رفت پدرم رو ببینه همون موقع پسش داده. باشه، مشکلی نیست، این فقط مال جانانه. اون خیلی زود میاد تو این خونه و همه چی مال اون میشه. زودتر بیا اینجا. چی شده خواهر؟ باید باهات حرف بزنم، خوب گوش کن. وقتی رفتی دانشگاه زینب اومد. پس چرا بهشون جواب رد ندادی؟ معلومه چرا نمیخوای قبول کنی؟ من نمیخوام ازدواج کنم خواهر. میخوام درسمو بخونم. میخوام کار کنم. جانان جلوی درستو که نگرفتم. من فقط میخوام تو نامزد کنی. اونا خانواده خیلی خوبی هن. سعود 10 ساله که توی عربستانه و همشون هم به خاطر اون زندگی خیلی خوبی دارن. خواهر لطفاً کلاً این بحثو بیخیال شو. ببین جانان، زندگی واقعا غیر قابل پیش بینیه. میخوام تا من زنده هم انشالله عروس بشی و همه ی خوشبختی ها رو توی خونه‌ای که بعد از عروسی میری داشته باشی. همین. اما خواهر خوشبختی به پولدار بودن نیست. پس به فقیر بودنه؟ جانان، من توی زندگیم روزای سختی رو دیدم. من زندگی خیلی فقیرانه‌ای داشتم. وقتی نامادریت ما رو از خونه بیرون کرد اصلا هیچ پولی نداشتیم. برادرت هم بیکار بود. با مدارکش به اداره‌های مختلفی رفت اما کاری پیدا نکرد. من هم مجبور شدم که کار کنم چون باید شهریه مدرسه رو میدادیم. ما روزای خیلی سختی رو دیدیم. روزگار درسای سختی رو به آدم یاد میده که هیچ کس نمیتونه و نمیخوام تو اینا رو تجربه کنی عزیزم.